شبی که زندگی ثریا واسه همیشه تغییر کرد. شب ازدواجش با محمد رضا شاه. شبی پر از استرس و عشق و هیجان. ثریا از شب زفاف گفته بود و اتفاق عجیبی که توی اون شب افتاد. تا پایان این ویدیو با ما همراه باشین تا از اتفاقی که توی بهترین شب زندگی ملکه ایران افتاد پرده برداریم. ثریا اسفندیاری توی کتاب خاطراتش به اسم کاخ تنهایی میگه روز 12 فوریه عروسی کردیم و 7 سال بعد که شاه ایران منو از زندگیش بیرون کرد و طلاق گرفتیم باز هم روز 13 فوریه بود، یعنی 24 بهمن، روزی که واسه همیشه ایرانو ترک کردم و دیگه هیچ وقت به ایران برنگشتم. این اعداد و تاریخ‌ها واقعاً دردآوره. چند ساعت به جشن نامزدی مونده بود که متوجه شدم لباسی رو که برای مراسم آوردم اصلاً لباس مناسبی نیست. این پیراهن رو من از پاریس خریده بودم، اما این پیراهن اصلاً آستین نداشت. فکرشو نمی کردم که ملکه ایران توی مراسم ازدواجش با پادشاه نباید دستاش کاملاً برهنه باشه. شاه دخت شمس مثل همیشه به دادم رسید. یه خانم خیاط رو که بهترین خیاط تهران بود واسم پیدا کرد، اونم قبول کرد که پیراهن من رو تبدیل به یه پیراهن مناسب کنه. ساعتی بعد با یه لباس عجیبی برگشت. آستین‌های گشادی واسش دوخته بود که اصلاً قشنگ نبود. ولی مجبور شدم و پوشیدمش. کاخ مرمر و تالار آینه محلی بود که خوشبختی من کنار محمد رضا واسه یه زندگی که تا آخر عمرم توی ذهنم چیده بودم شروع شده بود. وقتی که ارکستر شروع به نواختن موزیک والس کرد، دستامون رو توی دست هم فشار دادیم و با هم رقصیدیم. مراسم نامزدی 6 دی ماه 1329 برگزار شد و قرار بود که مراسم عروسی هم خیلی زود برگزار شه. اما نامزد زیبای پادشاه دچار بیماری شدیدی میشه و روز به روز حالش بد و بدتر میشه و مراسم عروسی ناچارن عقب افتاد. توی تهران به شدت برف میبارید و همه جا سفید شده بود. ثریا نوشته بود که من داخل اتاق بودم و با اینکه لباسهای کلوفتی هم پوشیده بودم ولی باز هم میلرزیدم. ولی دلم آروم آروم بود. دکتر عیادی که دکتر دربار بود یه لیوان آب به همراه 2 قرص واسه من آورد و گفت این قرص ها رو بخور که ضربان قلبت رو تنظیم کنه. یه شیشه کوچیک نمک هم به من داد و توی جیبم گذاشت و سفارش کرد که اگه استرس زیادی داشتی اون رو بخور. دکتر عیادی به هم پیشنهاد کرد که زیر دامن عروسیم هم جوراب پشمی بپوشم و به من گفت شما اون مرغک نازک نارنجی هستین که باید خودتون رو خیلی گرم نگه دارید. منم قبول کردم و جوراب پشمی رو پوشیدم. هرچند که از تعریف کردن این وضعیت خندم میگیره. اون جورابا رو پوشیدم تا بتونم عروس خاصی باشم با جورابای پشمی. ولی حالا دیگه من توی قصه پریان عروس شده بودم. لباس عروسم سلیقه پرنسس شمس بود. دنباله پیراهنم هزاران الماس مصنوعی روش کار شده بود. زمانی که در بستر بیماری بودم، عکس‌هاشو به من نشون دادن و من هم این لباسو پسندیدم. بازوبندهای جواهر نشان و گردنبند زرین و زمردی که اونها رو واسه عروسی استفاده می‌کردیم، همشون از صندوق خزانه سلطنتی عاریه گرفته شده بود و بعد از عروسی باید به صندوق برمیگردوندیم. بعد از آرایش صورتم و موهام، صدای زنگ تلفن به صدا در اومد. اونور خط یکی پرسید چه کسی همراه عروس میاد؟ پرنسس شمس توی جمعیت فریاد زد این افتخار واسه منه که خواهر بزرگتر دامادم. اینجور تصمیم گیری ها واسه من اصلا اهمیتی نداشت و بهشون فکر نمی کردم. بعضی وقتا بین تمام این شلوغی ها یاد حرفای مادرم می افتادم که می گفت ثریا طفلی بیش نیست، واسه همین هست که به جزئیات زیاد فکر میکنه. یه لیموزین زیبا در مقابل ویلا توقف کرد. به خاطر سرمای شدیدی که وجود داشت شیشه های ماشین بخار کرده بود. مادرم آرام گفت ثریا آماده ای؟ گفتم بله مادر، حاضرم. حاضر برای رویارویی با یه روز خیلی باشکوه و زیبا
و امید به آینده. موقعی که از پله ها پایین می اومدم دنباله لباسم مشکل ساز شده بود. اما ندیمه ها موفق شدن که اونو بلند کنن و به سختی توی اتومبیل جا بدن. وقتی که از اتومبیل میخواستم پیاده شم تمام تلاشمو کردم که کسی جورابای پشمیمو نبینه. خیلی آروم راه میرفتم و سعی میکردم که توصیه های شاه دخت شمس رو گوش بدم. اون بهم گفته بود که شونه‌هات باید صاف باشه و نیفته و نگاهت باید به رو باشه. زمین رو نگاه نکن اصلا. باید مثل یه ملکه مغرور و سربلند راه بری. مگه نه اینکه یه بختیاری هستی؟ تالار با گل‌های زیبایی از ارکیده و گل‌های رنگی زیبای دیگه‌ای تزیین شده بود. بوی خوش گل‌ها منو مست کرده بود. ولی پیراهنم خیلی سنگین بود و مراسم هنوز شروع نشده بود. من خسته شده بودم. دو طرف پله‌ها سربازای گارد به حالت خبردار ایستاده بودن. محمدرضا با یونیفرم تیره‌ای که سرشونه‌هاش طلا و نقره بود جلو اومد. دستم رو عاشقانه گرفت و به سوی کاناپه برد. در همون آغاز مراسم محمدرضا کاسه بزرگ کریستالی رو که رسمی برای شروع یه زندگی شیرین بود به من تعارف کرد. ملکه مادر هم بالای سرم قند می‌سابید و میگفت پیوندتون مبارک. با تمام خستگی‌ها و ضعفی که داشتم اما توی دلم خیلی خوشحال بودم و به خوشبختی و سعادتی که توی آینده برام میخواست به وجود بیاد امیدوار بودم. روبروی آینه سفره عقد نشستم و کلام مقدسی که منو با محمدرضا پیوند میداد خونده شد. محمدرضایی که من توی اون آینه که با ظرافت تمام کنده کاری شده بود میدیدم. جزئیاتی که از این عروسی سالهای سال توی ذهنم نقش بسته واقعاً عجیبه. جوری این جزئیات رو مرور میکنم که انگار میخوام پایان تلخ و غم‌انگیز این زندگی زیبا رو به تأخیر بندازم. توی سکوت خطبه عقد که به زبون عربی بود خوانده شد. از شدت هیجان سرگیجه داشتم. آیا ایشون رو به شوهری قبول دارین؟ بدون اینکه فکر کنم ولی با عشق گفتم بله. نمیتونستم صبر کنم. حالا دیگه من بله رو گفته بودم و ما دیگه زن و شوهر بودیم. هرچند که احساس بدی داشتم انگار توی یه مکان بسته با کلی سر و صدای زیادی گیر افتاده بودم. اما سعی می‌کردم آروم باشم. بعدش به تالار بزرگی رفتیم که هیئت دیپلمات‌های خارجی که با حضورشون ما رو مفتخر کرده بودن اونها رو ببینیم. پاهم از اینکه این لباس سنگین رو بخوام بکشم واقعاً عاجز شده بود دیگه. احساس می‌کردم چشمام داره سیاهی میره و نفسم تنگ میشد. محمدرضا متوجه شد که من حالم بده. منو به اتاقی برد و به چند تا از ندیمه‌ها گفت دنباله پیراهنش رو کمی کوتاه کنی. ندیمه قیچی به دست شد و دنباله پیراهنم رو کمی قیچی کرد. کلی تور و پارچه از لباسم جدا شد. محمدرضا کلمه‌های خیلی شیرین و عاشقانه توی گوشم زمزمه می‌کرد. و من با یه شرم و حیای زیرکانه‌ای نگاهمو ازش می‌دزدیدم. ندیمه‌ها 10 متر از دامنم رو جدا کردن و من نجات پیدا کردم و سبک شدم. شاید هم این حرفای عاشقانه و درگوشی شوهرم بود که این احساس سبکی رو به من بخشیده بود. برای اولین بار احساس کردم شوهر دارم و متعلق به مرد بزرگی هستم. واقعا احساس خوشبختی می‌کردم. مراسم با ضیافت شام توی کاخ سابق شاههای قاجار ادامه داشت. جایی که تخت طاووس قرار داشت و شاههای قاجار و رضاشاه کبیر روی اون تاجگذاری کرده بودند. اون روز همه کاخ گلستان پوشیده از برف زیبایی بود و حوضهاش یه تیکه یخ بسته بود. قندیل‌های یخ زیبایی شاخه‌های درخت رو تزیین کرده بود. انگار زمان از حرکت ایستاده بود. هرچند که توی مراسم عروسی حضور داشتم اما انگار توی رویا بودم. مردهای سپید مویی که در برابرم تعظیم می‌کردن و منو اولیا حضرت خطاب می‌کردن. خادمین انواع ظرف‌های غذا رو به من تعارف می‌کردن. هیچ کدوم از اینها رو درست و واضح نمی‌دیدم. احساس می‌کردم آلیس توی سرزمین عجایبم. بیشتر از 2000 نفر واسه عروسی اومده بودن.
و من باید با همه دست میدادم و تشکر میکردم. جمعیتی که وقتی من و محمد رضا وارد شدیم مثل موج دریا عقب رفتن و راه رو واسه ما باز کردن. محمد رضا چند بار دستم و فشار داد و توی گوشم زمزمه کرد. خوب یادم هست که بهم گفت شما از امروز ملکه یه ملت 20 میلیونی ایرانی هستین. لبخندی زدم و چشمام برق زد. خیلی خستم، اما میخوام امشب کنار شوهرم به خواب برم. میخوام عروس اون باشم. توی این افکار بودم که در اتاقو کوبیدن. ندیمه یه پیراهن خواب سفید رنگ واسم آورد. خیلی زشت و گشاد بود و اصلاً اونو نپسندیدم. واسه همینم نپوشیدمش. برهنگی کامل رو ترجیح دادم. آیا واقعاً شب زفاف بیان کردنیه؟ شبیه سرشار از عشق و هیجان. هر بار که به اون شب فکر میکنم دلم میخواد توی همون شب زندگیم به پایان میرسید. امیدوارم شما هم از این خاطره زیبای ثریا لذت برده باشین و با لایک و کامنت های زیبا و ارزشمندتون از ما حمایت کنید. اگر هم تا الان به عضویت کانال ما در نیامدین لطفاً دکمه سابسکرایب رو بزنید و زنگوله کنارش رو هم فشار بدید.